بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين اللهم اللهم صل على محمد وآل محمد عجل السلام فرجهم. عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان شما خوبم متشکرم شب همه شما دوستان بخیر شب همه شما بخیر آقا. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید سلامت باشید خب دوستان ما چه میخوانیم درس درس 13 میخوانیم درس چندم میخوانیم درس 13 میخوانیم بله همه شما دوستان اینجا متوجه هستید بابا خانم ارم کیانی تشریف آوردن سلام خانم ارم کیانی سلام آقای خوب هستی شما؟ خوبه متشکرم بله، من خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چطور هستند؟ آنها خوب هستن حالتون چطور است؟ حالی من الان کمی خوب است. انشاءالله خدا شما را سالم نگه دارد همیشه موفق و مایل باشید همیشه بله سالم و شاد باشید همیشه سالم و شاد باشید متوجه شدید؟ شما همچنین آقای زنده باشید خب شام خوردی شما؟ بله شما شام خوردی؟ نه الان نخوردم. چرا نخوردی؟ ساعت چند شما شام میخوری؟ آقا جان الان من سیویا خوردم شیر خورما. شما بله خیلی خوب گسلی نیستم. گرسنه نیستی؟ بله شما بفرمایید شما پس از خوردن شام چه کار میکنی؟ پس خوردن شام من دارو میخورم اکسیژن میگیرم و خدا انشاءالله شما را سالم باشید همیشه سالم و شاد باشید انشاءالله خب صائم بطول سلام شما خوب هستید؟ سلام آقا خوبم ممنون شما خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستند؟ بله آنها خوب هستن خانواده شما چطوره؟ خوب هستند شما الان چه کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم با شما صحبت میکنم شما الان چه کار میکنید؟ من الان یک هفته درس می‌نویسم. شما لطفاً چیزی برای ما بیان کنید برای دوستان چیزی بیان کنید بفرمایید چی بیان می‌کنید برای دوستان بله شما برای دوستان چی بیان می‌کنید بله صاحب بطول صدای من می‌رسد بله آقا بفرمایید چیزی بیان کنید برای دوستان سلام اسمم سائمه بطول است من پاکستانی هستم و در روستای پنجاب زندگی میکنم اسم پدرم نصرت علی گلشن و مادرم رئیس فاطمه است من یک برادر و 4 تا خواهر دارم من طالب زبان فارسی هستم و برای خواندن فارسی حوزه امام حسن عسکری علیه السلام را انتخاب کردم و از 1 سال آنجا به صورت مجازی به استاد آقا حسین حیدر نقوی تعلیمات فارسی یاد میگیرم من بسیاری زیاد دوستان دارم ولی فقط یک دوستم است صفت فارسی میں بعد میں آتی ہے پہلے یا بگی من دوست من خیلی دوست دارم یا دوست های زیادی دارم
من دوست هایی زیادی دارم. دوست های زیادی دارم ولی فقط یک دوستم است که همه چیز به ایشان گوش میگذارم. دونم که ایشان به من فریب نمیدهد. ایشان به همه حیوانات عشق می‌ورزد. اسم ایشان مهدی علیه السلام است. اسم پدرش امام حسن عسکری علیه السلام است. ایشان در سامره متولد شده است. امام 12 ایمان است. وقتی که من افسرده ام ایشان است که به من راحت میبخشد. این دنیا در انتظار ظهور ایشان باقی است. منتظر است که وارث و حاکم حقیقی بیاید، عدل برپا بکند، قصاص ظلم بگیرد، بالای مرکز زهرا سلام الله علیها سایه بکند. دونم که ما برای ظهور ایشان همیشه دعا میکنیم ولی اعمال ما اینقدر خوب نیستند که به ایشان راحت میبخشند. زبان مان فریاد میزند که بیایید آقا، ولی اعمال مان میگویند که نیامدید، در غیبت میماندید. نیایید. امام علیه السلام مان چقدر مظلوم است که از صدها سال سے 113 سربازش کامل نیستند. مجبور است که در غیبت تنهایی میماند و گریه میکند. خدایا انتظار ایشان را اختتام به کن. انتها برساند. به انتها برسان. به همه ایمان هدایت بدهد که ما اعمال خوب میکنیم. تمام شده با. آفرین زهرا سلام شما هستی؟ سلام آقا، من خوبم، شما خوبی؟ شکرم. خانواده شما هستن؟ بله آنها خوبم. خانواده شما چه خبر؟ هستم. شما الان چه کار میکنید؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی آقا؟ من الان سر کلاس هستم، درس مینویسم. روی تابلو با ماژی درس مینویسم. شما لطفاً بفرمایید برای دوستان چه آوردی برای دوستان شما امروز؟ آقا من میخواهم که معرفی بله خودم خودم میکنم. من میخوام خودم را معرفی کنم. اجازه آقا؟ بله بفرمایید. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم آقا و دوستان. اسم من آفرین زهرا است. من اهل هند هستم و با خانواده ام در دبی زندگی میکنم. من 19 ساله هستم. اسم پدرم محمد نسیم رزقی و اسم مادرم لارتی رزقی است. پدرم کارمند و مادرم خانه‌دار هستند. من 2 برادر به نام محمد بلال و مهدی حسن دارم و یک خواهر به نام ریال فاطمه دارم. یک برادرم کارمند است و برادر دیگر مهندس است. خواهرم خانه‌دار است و او با همسرش در ممبئی زندگی می‌کند. اسم همسرش سید زمین عباس نقوی است. خواهرم و همسرش 2 فرزند دختر دارند. اسم دخترانشان مریم نقوی و معصومه نقوی هستند. صورت آنها خیلی زیبا قشنگ هستند. خیلی زیبا. صورت آنها خیلی زیبا است. من 4 عمو و 14 عمه دارم و دایی و خاله ندارم. من مادر بزرگانم و پدر بزرگانم ندارم چون آنها از دنیا رفتند. من دانشجو هستم و طالبه زبان فارسی هستم. من از شنبه تا چهارشنبه به صورت مزاجی از ساعت 9 شب به صورت مجازی از ساعت 9 شب تا ساعت 10 شب درس فارسی میخوانم. در دانشگاه امام حسن عسکری علیه السلام درس فارسی میخوانم چون من زبان فارسی را بسیار دوست دارم. اسم استادم آقا حسین حیدر نقوی است و مدیر این مدرسه آقا یاسین حسین عابدی هستند. اسم استادم خیلی مهربون است و معلم و آدم خیلی خوب هستند. ایشان برای ما مثل دوست و برادر است. ایشان برای ما همیشه تفکر میکنند. من دعاگو هستم که استادم و مدیر ما و دوستان ما همیشه در پناه حق باشند و همیشه سالم و سرحال باشند. من یک کیف توسی دارم و در کیف 2 جلد کتاب، یک دفتر، چند روپیه و یک جامدادی وجود دارد و در جامدادی یک خطکش، 2 خودکار
3 عدد مداد، مداد تراش، پاکن وغیرہ وجود دارد. در خانه من 2 تا اتاق خواب، 1 اتاق پذیرایی، 1 اتاق مطالعه و 1 آشپزخانه وجود دارد. من رنگ سفید و طوسی خیلی دوست دارم، به همین خاطر در کمودیم بیشتر لباسها طوسی و سفید است. من در غذا بریانی، قورمه و نان، بستنی وغیرہ دوست دارم. من همه حیوانات و حیوانها دوست دارم، ولی گربه و خرگوش را بسیار دوست دارم. من تخم مرغ دوست ندارم، چون بعد از خوردن تخم مرغ من بیمار می شوم. اما برادرم خیلی دوست دارد، او روزها 5 عدد تخم مرغ می خورد، چون او ژیمناستیک است. من طبیعت را بسیار دوست ایشان ورزشکار است. من طبیعت را بسیار دوست دارم و می خواهم که هر جا مسافرت می کنم و مسافرت می روم و چشمه ها، آبشارها، رودخانه ها، دریاها، خزیرهای زیبا را دیدم و ببینم. بله می خواهم که بینم و به اینجا با خانواده ام برای گردش می روم. تمام شد آقا. احسن، خیلی عالی بود دوستان. یک بابا یه چیزی بگویید. بله کسی دیگه فقط اینطوری میفرستن دوستان، کسی با زبان نمیگوید احسن. خیلی خوب بود. بله خیلی خوب. خب دوستان اینجا دقت می‌فرمایید چه نوشتیم ما اینجا؟ سما فاطمه، تحسین فاطمه و صائمه بدور، گلناز فاطمه، روبینه خانم، روبینا خانم، نشاط فاطمه، رفیع، عالیه فاطمه. متوجه هستید؟ گلناز فاطمه که اینجا هستید و عرشی حسین و آفرین زهرا اینجا متوجه هستید. گلناز فاطمه شما مشغول هستید، صدای شما نمیشنوم. بله صدای شما نمیشنوم. شما مشغول هستید یا نه آقا من سر کلاس هستم. اینجا دقت می‌فرمایید دوستان، ماها و فصل‌های ایران، یعنی دوستان ایران کے مہینے اور موسم. بله شب و اطهر کجا هستند؟ شبیه زینب. شب و اطهر اینجا متوجه هستید؟ شبیه زینب، کنیز زهرا دقت می‌فرمایید. بله کدام و چندم. فصل ماه اول سال یا تو کوئی چیز یا کدام است. ماه اول سال کدام است؟ لیکن ماه اول سال فروردین است. فروردین است. ماه دوم سال بله سما فاطمه رضوی کجا رفتن؟ تحسین فاطمه و هستی شما تحسین سما فاطمه رفتن. خب دقت کنید، ماه دوم سال کدام است یا ماه دوم سال چیست؟ گلناز فاطمه بله فرمایید. بله ماه سوم سال چیست یا کدام است؟ ماہ سوم فروردین تیر مرداد شهریور سیدہ ارم سکین مومن شاهد نظیر شبیه زینب شب و اطهر. صدای شما حرف نمیزنید دوستان، شما حرف نمیزنید، صدای شما نمیشنوم. تیر مرداد شهریور مهر آبان آذر دی بهمن اسفند
یک سال 12 ماہ دارد. یک سال چند ماہ دارد؟ یک سال 12 ماہ دارد. یک سال چند ماہ دارد؟ یک سال 12 ماہ دارد. یک سال چند روز دارد؟ یک سال چند روز دارد؟ یک سال چند روز دارد؟ یک سال 365 روز دارد. بله یک سال 12 یک سال چند ماہ دارد؟ یک سال 12 ماہ دارد. یک سال بله یک سال چند فصل دارد؟ یک سال یک سال 4 فصل دارد. فصل اول سال کدام است؟ فصل دوم سال کدام است؟ فصل سوم سال کدام است؟ فصل چهارم سال کدام است؟ ابھی آپ سوال خود فصل سے تھا. اب ایسے ماہی فصل بہار چیست؟ یا ماہی فصل بہار کدام است؟ ماهی فصل بهار کدام است؟ ماهی فصل بهار فروردین، اردیبهشت، خرداد. شبیه زینب شب و اطهر. شما چرا حرف نمیزنی شبیه زینب؟ نصرت سومرو چرا حرف نمیزنی؟ نشاط فاطمه، اطرت زهرا، آقای غلام عباس، ایمان زهرا، شما حرف نمیزنی؟ بله. ماهی فصل بهار کدام است؟ ماهی فصل بهار فروردین، ماهی فصل تابستان. ماهی فصل تابستان چیست؟ یا ماهی فصل تابستان ماهی فصل تابستان دیر مرداد شهری براست. بله. ماهی فصل پاییز چیست؟ یا ماهی فصل پاییز کدام است؟ ماهی فصل بهار. ماهی فصل بهار فصل پاییز. ماهی فصل پاییز مهر آبان آذر است. ماهی فصل زمستان کدام است؟ ماهی فصل زمستان چند سے سوال ہو گیا. ایک سال چند روز. ایک سال چند روز دارد. ایک سال چند ماہ دارد. ایک سال چند فصل دارد. فصل اول سال کدام است؟ ماهی فصل بهار کدام است؟ اب آئی چندم پہ مثلا بلے خرداد ماہ چندم سال است. خرداد ماہ چندم سال است. خرداد ماہ سوم سال است. فصل پاییز فصل چندم سال است. فصل سوم سال است. فصل سوم سال است. بله. بتاؤ جی چندم سے بھی سوال ہو گیا. چندم چند یعنی کتنے؟ کدام یعنی کون سا؟ چندم یعنی جی کون سے نمبر کا؟ پہلے کون سے نمبر؟ پہلے بتاؤ جی. کدام فصل. کدام فصل فصل آخر سالہ. کدام فصل فصل آخر سالہ. فصل گلناز فاطمه شما خیلی مشغول هستید. گلناز فاطمه
قول ناس فاطمه شما خیلی مشغول هستی. بله من مشغول نیستم آقا. پس چرا حرف نمیزنی؟ حالتون خوبه؟ آقا من حرف میزنم سرفه دارم. سرخ داری. خدا انشالله به شما شفا بده. عالیه فاطمه، آفرین زهرا، عرشی حسین. بله متوجه شدید؟ چند خدا میں چندون بله آقا. یہ یاد ہونے چاہیے. اب ظاہر سی بات ہے چندوں کے سوال کے جواب میں عدد گنتی کون سی آتی ہے؟ اول، دوم، سوم. کسی کا مائنڈ ڈسٹرب کر رہا ہے؟ کس کا مائنڈ ڈسٹرب کر رہا ہے جی؟ آپ لوگوں نے عدد اصلی تو یاد ہے نا، پڑھا ہے. یہ 2 سے 4 جتنی بھی گنتی میں نے پڑھائی ہے فرسٹ عدد اصلی کہتے ہیں. بلے تو عدد اصلی، عدد اصلی بے اضافہ میم سے پہلے فتح، بے اضافہ میم سے پہلے فتح. چمیشے عدد ترتیبی، عدد ترتیبی یا عدد وصفی بھی کہتے ہیں اس کو. نہیں عدد وصفی، کیونکہ یہ والا عدد ہمیشہ صفت بن کے یوز ہوتا ہے. یہ والا عدد ہمیشہ صفت بن کے یوز ہوتا ہے. درس اول، کتاب اول، کتاب پنجم، درس پنجم، فرزند پنجم. بھلے ہمیشہ صفت موصوف کا صفت بن کے یوز ہوتا ہے، اس لیے اس کو عدد وصفی بھی کہتے ہیں اور عدد ترتیبی بھی کہتے ہیں. بنتا کیسے ہے؟ عدد اصلی آپ نے سب پڑھ لیا. عدد اصلی کے آخر میں ایک میم اس سے پہلے زبر لگا دیجئے. مثلا آپ کو گنتی یاد ہے یہ، بھلے حالانکہ اس میں پیش لگ جاتا ہے جی، ایک یہ میں صرف پیش لگتا ہے، ورنہ تو بتائیے سدا من میرا سچ یا نا؟ بھلے آپ کچھ غلط نہیں ہو رہا جی؟ بتائیے کچھ غلط نہیں ہو رہا؟ آپ کا فتح کی جگہ زمان. ہاں ضمہ آئے گا، فتح کی جگہ ضمہ. یہ بے اضافی ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ یہ کم 2 کیا ہو جائے گا؟ دوم، سوم، پنجم، ششم. آپ کے پاس گنتی ہے مثلا 92 عدد اصلی یہی ہے نا؟ بس اس کا آخر میں میم لگا دیجیے. پنجم 92 پنجم. اس میں مت لگائیے گا، چاہے کتنی لمبی عدد اصلی ہو آخر میں لگے گا. آپ کہیے گا مثلا 2000 شما فرزندے چندو میں خانوادے ہستی، تو آپ کہیں من فرزندے 2022 میں خان فرزندے 2022 میں خانوادے ہستا 2023 نمبر کی ہوں میں. بھلے سمجھ میں آ گیا؟ مثال کے طور پر یہ کتنا عدد ہے؟ 6,650 اصلی ہے. 6,650 ششم کر دیجئے گا. ششم 650 ششم. مثال کے طور پر یہ کتنا ہے؟ 6,550 ششم.
700 65 هزارو 350 ششم سمجھ میں آ رہا ہے نہیں؟ بھلے آگے اسے حضرت واسطی بھی کہتے ہیں کہ ہمیشہ صفت بن کے یوز ہوتا ہے. بھلے شما انسان چندم یا طلبه چندم دانشگاه هستید. شما طلبه چندم دانشگاه هستید. تقریبا طلبه 25350 میں دانشگاه هستم. سمجھ میں آئی یا نہیں حضرت واسطی ترتیبی؟ بھلے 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 آقا آقا جتنا بھی لمبا عدد اصلی ہو آخر میں میم لگا دیجیے گا. میم لگے گا. بھلے آقا بھلے آگے چلو دقت بھی فرمائیں. توجہ کنید لطفاً. تو فصل فصل بہار فصلیں دیکھیے موسم کے حساب سے انہوں نے تصویر دی ہے. فصل بہار فصل تابستان کوئی بولی نہ رہا بتاؤ اللہ اکبر. فصل تابستان فصل تابستان فصل تابستان دیکھیے گرمی میں پھل پکنے لگتے ہیں. بھلے فصل پائیز فصل پائیز فصل پائیز فصل زمستان فصل زمستان فصل زمستان فصل زمستان. دقت بھی فرمائیں. لطفاً بخانی بھلے گل ناز فاطمے بخانی لطفاً. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایران چہار فصل دارد: بہار، تابستان، پائیز و زمستان. ایران چار موسم رکھتا ہے: گرمی اور بہار گرمی بہار. پتجھڑ. نہیں بے بخشیدہ گا، ہم تھوڑا سا آگے چلیں گے. بہار یعنی بہار کا بہار موسم، تابستان یعنی گرمی، پائیز یعنی پتجھڑ، زمستان یعنی سردی کا موسم. فصل بہار فصل اول سال و زمستان فصل آخر سال است. بہار فصل یعنی پہلا سال کا سال کی پہلی پہلے سال پہلا سال کا پہلا موسم. اور موسم بعد میں لگائیے گا. ہاں ایسے کہیے بہار سال کا پہلا موسم. ہاں صحیح تو ہے. سال کا پہلا موسم اور زمستان ونٹر آخری ہاں سال کا آخری موسم سال ہے. کا آخری فصل موسم آخری ہے. سال ہے. تحسین فاطمے بھلے آقا السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ السلام علیکم. وبرکاتہ. فصل بہار زیبا است. فصل بہار خوبصورت ہے. در این فصل ہوا خنک است و باران زیاد می بارد. اس فصل میں اس موسم میں ہوا ٹھنڈی ہے. اس موسم میں ہوا ٹھنڈی اور ہوا ٹھنڈی ہوتی ہے اور بارش برستی ہے. بارش زیادہ وہ باران زیادہ میں بارش بھلے زیادہ آقا، برستی بارش زیادہ برستی ہے. ہے. فرمائیں. آگے کا بھی پڑھیں. در فصل در فصل تابستان ہوا گرم است. گرمیوں کے مہینے میں گرمیوں کے ہوا گرم موسم میں ہوتی ہے. ہوا گرم ہوتی ہے. مدرسہ و دانشگاہ ایران در تابستان تعطیل هستند. مدرسوں اور ایران کی یونیورسٹیوں یونیورسٹیز دیکھ کے ایران کے مضاف مضافل ہے. مدرسوں مدرسے ہوا اور دانشگاہ دانشگاہوں میں ایران کے اسکول اور یونیورسٹیوں کی گرمیوں میں چھٹیاں چھٹی ہوتی رہتی ہیں. ہے. خب شما بخوانی درشی حسین. در عرشی فصل حسین پاییز برگ درختان زرد می شود. فصل میں یعنی بله بفرمایید. در پاییز در فصل پاییز بله پتجھڑ کے موسم میں بھلے آقا. در فصل پاییز گھر کے موسم میں برگ درختان زرد می شود پیڑوں کے پتے پیلے ہو جاتے ہیں. انار، انگور، انگور پرتقال لیمو و نارنگی از میوه های فصل پاییز هستند. انار، انگور سنترا نیمبو اور نارنگی پتجھڑ کے موسم کے پھل ہیں فصل پاییز کہ مطلب فروٹس میں سے ہیں. پتجھڑ کے موسم کے فروٹس میں سے ہیں. فروٹ میں سے ہیں. بفرمائید. سلام آقا. وعلیکم السلام. میں پڑھوں؟ بله بفرمایید. نه من پڑھوں نا. من بخوانم. بله من بفرمایید. میخوانم. بھلے آگا. در فصل زمستان ہوا سرد است. ٹھنڈی کے موسم میں ہوا ٹھنڈی ہوتی ہے. زمستان در بسیاری از شہرها و روستاهای ایران
زمستان کے موسم میں ایران کے بہت سارے بہت شہروں سے اور شہروں اور گاؤں میں برف بھی بہت سے شہروں اور گاؤں میں برف مبارد برف برستی ہے. بله دوستان اینجا دقت می‌فرمایید ماها وہ فصل تھی یہ مہینے نگاه کنید فصل بهار میں ماها فروردین اردیبهشت مرداد تابستان تیر مرداد شهریور پاییز مهربان آذر زمستان دی بهمن اسفند ماها یہ فصل بهار و تابستان ماها یہ فصل بهار و تابستان 31 روز بہار کے اور تابستان کے مہینوں کے جو مہینے ہیں 31 دن کے ہوتے ہیں یعنی شروع کے 6 مہینے اور فصل پائیز و زمستان یعنی آخر کے 6 مہینے 30 روز 30 دن کے ہوتے ہیں. ماہ ہجری قمری تو آپ کو پتہ ہی ہے محرم صفر ربیع الاول وہ ماہ میلادی جانویے یہ میں کل بتاؤں گا آپ لکھ لیجئے گا جنوری کو جانویے فوریے مارس آوریل می جوائن جوئیے اور ستمبر اکتوبر نومبر دسمبر انہیں لکھ لیجئے گا. بله متوجه شدید دوستان شبیه زینب سلام شما خوب هستی؟ بله السلام علیکم آقا. و علیکم الحمدلله السلام خوبم. شما خوبی؟ خوبم لطفاً بخوانید دوستان دقت کنید. بله بفرمایید. بله آقا. یک سال بله یک سال 300 سی نہیں ہے یہ 30 نہیں ہے پہلی بات تو 300 ہے 365 یہ سال 365 روز ہے وہ 4 فصل دارا 100 سال ایک سال 365 دن کا ہوتا ہے 4 فصل دارا اور 4 موسم رکھتا ہے. 4 فصل دارت اور 4 فصل ہوتے ہیں. بله بفرمائیں. غور کریں. بله بله ایک سال 12 ماہ ایک سال میں 12 مہینے ہوتے ہیں. فروردین ماہ اول سال و اسفند ماہ آخر سال. فروردین جو ہوتا ہے وہ پہلا ماہ ہوتا ہے سال کا پہلا مہینہ و اسفند ماہ آخر سال اور اسفند سال کا آخری مہینہ ہے. سما فاطمه رضوی سلام شما خوب هستی؟ سلام آقا خوبم ممنون شما خوب هستی؟ خوبم متشکرم خانواده شما خوب هستن؟ بله انا خوبم خانواده شما چه خبر آقا؟ خوب هستن حالتون خوبه؟ بله آقا انشاءالله که خوب باشه انشاءالله خدا شما را سالم نگه دارد. شماره 3 بخوانید. بله آقا 3 و 4 یک فصل 3 ماه است. ایک فصل 3 ماه است. فروردین اردیبهشت و خرداد ماه‌های فصل بهار هستند. ایک سال 3 ماہ رکھتا ہے. فروردین اردیبہشت خرداد ایک فصل میں ایک موسم میں 3 مہینے ہوتے ہیں 3 مہینے ہوتے ہیں. فروردین اردیبہشت خرداد یہ فصل بہار کے مہینے ہیں. بله بفرمایید. شماره 4 هم بخوانید. بله آقا تیر مرداد و شهریور ماهای فصل تابستان است. تیر مرداد و شهریور فصل تابستان کے مہینے ہیں. مرداد گرم ترین ماہ در ایران است. مرداد کا مہینہ بہت زیادہ گرم ہوتی ہے. مرداد ایران کا سب سے گرم ترین سب سے گرم مرداد ایران کا سب سے گرم مہینہ ہے. 5واں مہینہ ہے نا مرداد ایران کا سب سے گرم مرداد کی سب سے گرم. نشاط فاطمہ رضوی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ شما فرمائیں. مردم ایران در ماه‌های فصل تابستان برای گردش به کوه بله بیشتر مردم ایران کے زیادہ تر لوگ گرمی کے مہینوں میں برای گردش پکنک کے لیے بے جنگل و دریا میں روان جنگل اور دریا جاتے ہیں. ماہی فصل پائیز ماہی فصل پائیز پتجھڑ کے مہینے ماہی فصل پائیز مہربان و آذر پتجھڑ کے مہینے مہربان آذر ہیں. برگ درختان در ان فصل پیڑوں کے پتے اس موسم میں زیبا اور رنگارنگ خوبصورت اور رنگ برنگے ہوتے ہیں کلرفل ہوتے ہیں. شما پہ فرمائد آغای فیضان یا آغای غلام عباس؟ بله آقا
در فصل تابستان مدرسہ ها تعطیل است. سردیوں کے یہ گرمیوں کے موسم میں مدرسوں کی چھٹی اسکولوں ہوتی کی ہے. چھٹی ہوتی ہے. اسکولوں کی چھٹی ہوتی ہے. دانش آموزان اول مہر به مدرسه میروان. پھر شاگرد اسٹوڈنٹ اول پہلی مہر مہر کو مدرسے اسکول جاتے ہیں. جاتے ہیں. دی بہمن و اسفند ماهای فصل زمستان است. دی بہمن اور اسفند یعنی سردیوں کے مہینے ہیں. در این فصل ہوا بسیار سرد است. اس موسم میں ہوا بہت سرد سردی ہوتی ہے. لطفاً عالیه فاطمه پاسخ ده. کشور شما چند فصل دارد؟ عالیه فاطمه کشور شما چند فصل دارد؟ لیکن کشور ما 5 فصل دارد. ہمارے ملک میں 5 موسم ہوتے ہیں نا، جاڑا، گرمی، بہار، برسات. 4 تو یہ ہوتے ہی ہیں، برسات بھی ہوتی ہے ایک، ہے نہیں؟ متوجہ شدی؟ ایمان زهرا سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوب هستید؟ خوبم، ممنون. شما چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم آقا. شما چه کار میکنید؟ من با شما صحبت میکنم. شما کدام فصل را بیشتر دوست داری؟ من فصل زمستان را بیشتر دوست دارم آقا. شما فصل برف دوست داری؟ بله آقا خیلی دوست دارم. انشاءاللہ که شما در منطقه کوهستانی زندگی میکنی؟ منطقه یعنی علاقه کوهستانی پہاڑی. شما در منطقه کوهستانی زندگی میکنید؟ آپ پہاڑی علاقے میں رہتی ہیں؟ نا آقا من منطقه کوهستانی زندگی نمیکنم. کوهستانی پہاڑی علاقه. بله خیلی خوب. نور معصومه سلام، شما خوب هستید نور معصومه خانم؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم، ممنون. الان در چه فصلی و چه ماهی هستیم؟ الان در چه فصلی و چه ماهی هستیم؟ بله الان آپ اس وقت ہم کون سے مہینے اور کون سے فصل میں ہیں؟ فصل کا تو پتہ ہے بہار میں ہے ایران میں. بله لیکن الان در ماه اردیبهشت، الان ماه اردیبهشت و فصل بہار هستیم. مہینہ کون سا ہے؟ اردیبہشت چل رہا ہے ایران میں، اور آج اردیبہشت کی 22 ہے. 22 اردیبہشت یعنی دوسرے مہینے کی. یعنی فصل کون سی ہے؟ فصل بہار. فصل بہار. مریم سلام، شما خوب هستی؟ سلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم، متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ بله انا خوب هستم. مدرسه های کشور شما، آپ کے کنٹری کے اسکولز در چه فصلی تعطیل است؟ کون سے موسم میں چھٹی ہوتی ہیں؟ بگید. مدرسه های کشور ما در فصل تابستان تعطیل است. تعظیم فاطمه خانم سلام، شما خوب هستی؟ تعظیم فاطمه صدای شما نمی رسد، بہت دور سے آ رہی ہے، جیسے محسوس ہو رہی ہے. بس مشکلی داری نہ صدای شما نمی رسد. تعظیم فاطمه خوب دوبارہ جوائن کر لیجیے. روبین خانوم شما بفرمائید. شما بفرمائید کدام ماہ در کشور شما بسیار گرم؟ کون سا مہینہ آپ کی کنٹری میں سب سے زیادہ گرم و کدام ماہ بسیار سرد است؟ تو آپ کہیے جنوری کا بتا دیجیے. مثلا جنوری، اب آپ نے انگریزی مہینے آپ کہیے گا جون. پہلے جون سب سے گرم ہوتا ہے. جولائی سب سے زیادہ گرم ہوتا ہے. جولائی. بھلے دیکھیے جوئیے پیچھے پڑتا ہے نا. جولائی کو کیا کہتے ہیں؟ جوئیے. مئی جون جوئیے. کہاں ہے؟ جوئیے در کشور ما جوئیے بسیار گرم. ماہ جوئیے بسیار گرم و ماہ بھلے جنوری کو کیا کہتے ہیں؟ ماہ جانویے. نا جنوری میں زیادہ سردی ہوتی ہے. ماہ جانویے. دسمبر میں جنوری میں؟ مجھے جنوری کا یاد. چلو ماہ دسمبر بسیار سرد است. بھلے تعظیم فاطمه الان صدای من میرسد؟ خب شما بفرمایید کدام ہوا را بیشتر دوست دارید؟ آپ ہوائے آفتابی دھوپ پسند ہے آپ کو، ابری یا بادل سے، برفی یا برف والا موسم یا بارانی؟
کدام ہمارا بیشتر دوست داری. کون سا کلائمیٹ آپ کو زیادہ پسند ہے؟ بارانی. لیکن من بیشتر ہوائی برفی دوست دارم، ہوائی بارانی دوست دارم یا ہوائے ابری. ہوائے آفتابی تو کوئی سردیوں میں کہہ سکتا ہے کوئی کہ ہوائے آفتابی دوست دارم، گرمیوں میں تو نہیں. دھوپ ہوائے بارانی اسے کہتے ہیں ہوائے آفتابی، چلچلاتا ہوا دھوپ. ہوائے ابری یعنی بادل چھائے ہوئے، ہوائے برفی یعنی برف پڑتا ہوا، ہوائے بارانی یعنی بارش پڑتی. ٹھیک ہے. سما فاطمہ صائم بطول متوجہ تھی، سنا سندرانی شب و اتر خانون، شبیہ زینب شاہد نظیر ارم اولیے گل ناز فاطمہ خانوم متوجہ تھی. بھلے آگا توجہ کنید. عدد اصلی یاد ہے یہ 2 سے 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 یہ سب آپ کو یاد ہے. عدد ترتیبی بنانے کے لیے ہر ایک کے آخر میں دیکھیں یکم اول بھی بولتے ہیں، یکم دوم سوم چہارم پنجم ششم، انہیں کے آخر میں میم اور پیش لگا دیتے ہیں. بستم سیوم بھلے صدم صدم چہلم. جب ہم کہتے ہیں نا چہلم یعنی 40واں، چہلم یعنی 40واں، بستم یعنی 20واں. پہلے لطف دیکھا کنی عدد اصلی بے اضافہ یہ لکھا پیش اور میم. سمجھ میں آ رہا ہے؟ بھلے آگا. عدد ترتیبی بعد از اسم میآید. عدد ترتیبی اسم کے بعد آتا ہے اور اسم کے آخر میں کسرے کا اضافے کا کسرہ آ جاتا ہے. جیسے کتاب دوم وہ ایک صفت موصوف بن جاتا ہے. درس سیزدہم بیست و ہشتم. سمجھ میں آیا؟ در عدد مرکب ورڈ میں واجہ یکم اس یوز کرتے ہیں، بستو یکم بسیو یکم. لیکن غیر مرکب میں اول یوز کرتے ہیں، کتاب اول، درس اول، عیسگاہ اول، نفر اول، دفتر اول، فرزند اول. لطفاً بے خانی، لطفاً ایثار فاطمہ بے خانی. وعلیکم السلام. زور سے پڑھی، بہت ہلکی آواز ہے. صدائے من میرا صد ایثار فاطمہ، ایثار فاطمہ میرا سر طاہر بے خانی سیدہ ارم خانم شما بے خانی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یک ہفتے 7 روز است. ایک ہفتہ 7 دنوں کا ہے. روز اول ہفتے است. شنبے روز اول ہفتے است. سیٹرڈے ہفتے کا پہلا دن ہے. بہار فصل اول سال است. بہار سال کا پہلا موسم ہے. تابستان فصل دوم ہے. پائیز فصل سوم و زمستان فصل چہارم سال است. تابستان پائیز اور زمستان سال کا چہار. بل ایک ہفتے بس بہار فصل اول سال، بہار سال کا پہلا موسم، تابستان فصل دوم، تابستان دوسرا موسم، پائیز فصل سوم، بھلے پتجھڑ تیسرا موسم، اور زمستان فصل چہارم سال. اور زمستان سال کا چوتھا فصل ہے، سال کی چوتھی فصل ہے، سال کی. متوجہ شدید یا نا؟ بھلے بھلے. مریم ذاکر حسین، مریم ذاکر حسین سلام شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ حالا خوب هستم. خانواده شما چه خبر؟ خانه خوب هستن. لطفا شما بخوانید شماره 3. بله آقا. من دو برادر میں 2 بھائی رکھتی ہوں. برادر اولم میرا پہلا بھائی 32 سال. 32 سال و برادر دومم 20 سال دارد. پہلا بھائی میرا 32 سال کا اور دوسرا میرا دوسرا بھائی اور 20 سال بھائی میرا
27 سال لگتا ہے 27 سال لگتا ہے بخانی 27 سال لگتا ہے من بما قابل ایران آمدہ مان دو ما قبل بے ایران آمدہ میں 2 مہینے پہلے ایران آئی تھی والا کتاب دوم رامی خانم ایران بھلے اور ابھی دوسری کتاب پڑھ رہی ہوں لطفاً دوستان دقت نہیں فرمائی گل ناس فاتح میں کامل کنیج آپ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کامل کنیج 4 شنبے روزے کون سے دن کا نمبر ہے گنیا سٹر شنبے شنبے 2 شنبے 6 شنبے 4 شنبے 5 شنبے 4 شنبے روزے پنجم ہفتے ہفتے کا ویک کا ہفتے کا 5واں دن ہے 4 شنبے روزے پنجم ہفتیات کتاب دوم چند درس دارد کتاب دوم 20 درس دارد ما امروز درس چندم میخوانیم ما امروز درس 13 ما امروز درس 13 میخوانیم کتاب دوم 20 درس دارد ما امروز درس 13 را میخوانیم بله تحسین فاطمه یک سال چند فصل دارد 1 سال 4 فصل دارد زمستان فصل چندم سال است فصل چهارم سال فصل چهارم سال خب صاحب بطول پدر شما چند تا فرزند دارد پدرم 6 تا فرزند دارد بله من پدرم 6 فرزند دارد شما فرزند چندم خانواده هستید شما فرزند چندم ایشان هستید من فرزند دوم ایشان هستم بله من فرزند دوم ایشان هستم میں ان کی دوسری اولاد ہوں متوجہ شدید یا نہ دوستان بله بفرمایید ناز میخواد که شعر بخواند بخوانید بفرمایید چه کسی میخواهد آقا گل ناز میخواهد گل ناز فاطمه میخواهد بفرمایید گل ناز فاطمه شما چه میخواهید بله آقا بله به همین سبب آقا در کلاس نیستم چون شعر می نویسم شعر می نویسی در کلاس بله آقا بفرمایید یکی روز خانم صاحبه به من چند اشعار فرستاده بود و ایشون به من گفت که لطفاً این اشعارات بفرمایید بله آقا یکی روز خانم صاحبه به من چند اشعار فرستاده بود و ایشون به من گفت که لطفاً این اشعار را تصحیح کنید اشعار خانم صاحبه درباره امام زمان بود ولی آذان مرتب نیست به همین سبب من اشعار دیگر نوشتم و به خانم صاحبه فرستادم و به این گفتم که در کلاس این اشعار را بیان کنید بخوانید ولی ایشون به من گفت این اشعار شما نویسه هستید نوشتید شما سرودید شما اشعار شما سرودید لذا شما باید بخوانید آپ نے کہے ہیں شعر سرودن ورڈ آتا ہے شعر سرودن شعر کہنے کو کہتے ہیں شعر سرودن شعر سرودن شعر سرودن شعر کہنے کو کہتے ہیں گفتن شعر سرودن شما این اشعار شما شعر سرودید لذا شما بخوانید بله لذا در کلاس شما بیان کنید به همین سبب الان بیان کنم بفرمایید زود بیان کنید که ما درس تمام کنیم دل تنگ شده است که یار خدایی تو حق و عدالت توی سربر کجایی این عالم کل غرق شده زیر غم بار فریاد رسا توی غمخوار کجایی
تو ہستی برای ماہ و خورشید اے جانا، تو نور منور توی انوار کجایی؟ تو وارث قرآن توی وارث شمشیر، اے ابن علی حیدر کرار کجایی؟ اے عشق منی روح منی اے گل نرجس، کی دیدن تو میشه دلدار کجایی؟ تمام شده آقا. احسن، خیلی عالی بود. خدا خیرتون بده انشاءالله و همراه امام زمان باشید انشاءالله. خب دوستان دقت می‌فرمایید. این درس دیگه واژه پرسش چندم انشاءالله فردا می‌خوانیم. یک سال چند روز است، یک هفته چند روز است، یک هفته 7 روز. دوشنبه روز چندم هفته است. شما کتاب چندم می‌خوانید. فروردین ماه چندم سال است. بله این سب آئے گا انشاءاللہ. فردا حتما این مطالعه کنید، متن بخوانید. این دقت می‌فرمایید دوستان، اینجا دماوند مطالعه چه کسی این دماوند مطالعه کردن؟ دماوند پہاڑ کا نام ہے دماوند. بھلے وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین. اللہم صلی علی محمد. انشاءاللہ دوستان موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا حافظ شما دوستان. انشاءاللہ موفق و مؤید باشید، مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. شما همچنین سلامت باشید، سلامت باشید، زنده باشید.